بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشنده مهربان. یا ایها المزمل، ای جامه به خود پیچیده، قم اللیل الا قلیلا، شب را جز اندکی به پا خیز و عبادت کن. نصفه او انقص منه قلیلا، نیمه ای از آن را یا اندکی از آن کم کن. او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا، یا اندکی بر نصف آن بیفزای و قرآن را با ترتیل و تأمل بخوان. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، یقینا ما به زودی سخنی سنگین بر تو نازل خواهیم کرد. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا، بیگمان شب زنده‌داری بر نفس دشوار است و برای گفتار و نیایش مناسبتر و استوارتر است. إن لك في النهار سبحا طويلا، و یقینا تو در روز مشغله بسیار داری. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا، و نام پروردگارت را یاد کن و تنها به او دل ببند. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، همان پروردگار مشرق و مغرب که معبودی به حق جز او نیست، پس او را کارساز و نگهبان خود برگزین. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جمیلا، و بر آنچه مشرکان میگویند شکیبا باش و به شیوه نیکو و شایسته از آنان دوری کن. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قلیلا، و مرا با این تکذیب کنندگان مرفه واگذار و به آنان کمی مهلت ده. إن لدينا أنكالا وجحيما، بیگمان نزد ما قید و بندهای سنگین و آتش دوزخ است. وطعاما ذا غصة وعذابا أليما، و غذایی گلوگیر و عذابی دردناک. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا، روزی که زمین و کوهها به لرزه درآید و کوهها متلاشی شوند و همچون توده شن نرم روان گردند. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا، یقینا ما پیامبری به سوی شما فرستادیم که بر شما شاهد و گواه است، همان گونه که به سوی فرعون پیامبری فرستادیم. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا، آنگاه فرعون از آن پیامبر نافرمانی و با او مخالفت کرد و ما او را به سختی مجازات کردیم. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا، پس اگر کافر شوید چگونه خود را از عذاب در امان می‌دارید در روزی که کودکان را پیر می‌کند؟ السماء منفطر به
كان وعده مفعولا. در آن روز آسمان شکافته می شود و وعده او قطعاً به وقوع می پیوندد. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبیلا. بیگمان این آیات پند و هشداری است تا هر که بخواهد به سوی پروردگار خود راهی در پیش گیرد. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحیم. ای پیامبر، یقیناً پروردگارت می‌داند که تو و گروهی از آنها که با تو هستند نزدیک 2/3 شب و یا نصف یا 1/3 آن را به نماز برمیخیزید و الله شب و روز را اندازه‌گیری می‌کند. او می‌داند که شما نمی‌توانید شمارش آن را دقیق محاسبه کنید، پس شما را بخشید. پس اکنون هرچه برای شما میسر باشد از قرآن بخوانید. الله می‌داند که برخی از شما بیمار خواهند شد و گروهی دیگر برای به دست آوردن فضل و نعمت الله در زمین سفر می‌کنند و گروهی نیز در راه الله جهاد می‌کنند. پس آنچه میسر باشد از آن بخوانید و نماز برپای دارید و زکات دهید و به الله قرض نیکو دهید و بدانید که آنچه از کارهای خیر پیشاپیش برای خود میفرستید آن را نزد الله به بهترین وجه و بزرگترین پاداش خواهید یافت و از الله آمرزش بخواهید که همانا الله آمرزنده مهربان است.